خب دیگه فرض کنید مارکو بود، عربشاهی، نامی، پیلارام، ممیز، دریابگی حرکت رو به وجود آوردن که این حرکت مثل گردباد واقعا باعث شد که خیلی خیلی از دوستان دیگه، از همکاران دیگه هماهنگ بشن و بخوان که در جوار ما حرکت بکنن و خیلی کمک کرد به این به اصطلاح حرکت هنری آن دوره. تا حالا همچین چیز وجود نداشت. گروه آزاد فکر میکنم پدیده عجیب غریبی بود. نمیخوام بگم که مثلا فرد ما مثلا ستاره ها بودیم، نه، از ما هنرمندای بهتری هم بودن شاید، ولی همگام شدن با ما مهمان میومدن، مهمان ما میشدن. ولی یک اتفاقی که افتاد، حسین کاظمی یک روز مهمان ما بود در این جلسات، کنار من نشسته بود. بعد از 1 ساعت 2 ساعت یواش به پای من با پاش زد، گفت سیراک آخه من دیگه نمیام اینجا. گفتم چرا؟ گفت آخه من انتظار بیشتری داشتم. میبخشید نمیخوام اسم ببرم، 1-2 تا از این گروه ما یه مقدار رکیک صحبت میکرد، زبان رکیک داشت و این شخص دوست نداشت این رو و من احترام قائلم، برای اینکه من خودم در زندگی از کلام بد متنفرم، از دشنام متنفرم و دیدم که واقعا چه آدم بزرگمنشی و این خاطره زیباترین خاطره منی که حسین کاظمی رو یه آدم بجز نقاشی بارها باش صحبت کردم. ایشون یک انسان واقعا کمیابی بودن و یک ایرانی کاملا ایرانی بود. از لحاظ شخصیت‌ها دوستانی داشتم که تا حالا واقعا جاشون خیلی خالیه. مثلا منوچهر شیبانی دوست بسیار عزیز من بود. باور کنید زلال‌ترین کسیه که من دیدم در هنرمندان. یعنی این شخص مثل یه بچه نوزاد، اصلا به قدری تمیز بود که به حدی براش قائل نیست. برای یک خاطره رو بگم، ما در بانک صادرات شرکت کاله نمایشگاه گروهی داشتیم، شامل نقاشانی مثل تناولی بود، شیبانی بود، مارکو بود، سپهری بود، صفاری بود، من بودم، دیگه یادم نمیاد کیا بودن. نمایشگاه فوق‌العاده‌ای بود. فکر میکنم سال 58 یا 59 میلادی. قبل از نمایشگاه منوچهر به من گفت که سیراک میای این کارامو انتخاب بکنی. گفتم با میل. کار منظورش هم خیلی دور بود. رفتم اونجا دیدم که یه سری کار جدید ساخته. 6-7 تا کار با هم انتخاب کردیم و تموم شد. برگشتم. شب افتتاح، من معمولا شب افتتاح نمیرم، حالا اینجا استثنایی بود چون از تورنتو اومدم. فرداش تناولی به من زنگ زد، گفت سیراک بیا امشب باهات کار دارم، این دوست تو آبروی ما رو برد.
گفتم کدوم؟ گفت شیبانی. رفتم گفت سیراک میدونی حسین نجمی اومده بود اینجا. اولا در حاشیه این که من دیدم کارش روی یک ستون عمودی نصب شده. گفتم این کار که افقی بود. تناول گفت همین. گفتیم که جا نیست اینطوری بذاریم. گفت اشکال نداره. میدونید هیچی. میگه اومد و گفت که نگاه کرد و رفت به شیبانی گفت که منوچهر تو واقعا نقاش ایرانی هستی و ایران رو درک کردی. حالا میگه این منوچهر هم نگاه میکنه بالا میگه بله و میخنده، خیلی هم راضیه که این کامپلیمنت میکنه. گفت که بعد از مدتی گفت میدونی تو ایرانی رو شناختی یعنی شیشه خورده، چون این کارا شیشه ها رو چسبونده بود به این تابلوها، یعنی کلاژ کرده بود. این خاطره اصلا برای من شاهکاره که این مرد چقدر ساده بود. میدونید و شاعر، تنها شاعری که اولین شاعری که نیما رو حس کرد و دنبال کرد. بعداً شامل اینا اومدن. ولی ضیاپور بگید اون قضیه خانمش بود. بله ضیاپور کی بود چی بود؟ وارا یعنی چه تأثیر؟ من از دور شنیدم چه تأثیراتی داشته. همون نمیدونم خروس جنگی و نمیدونم این چیزا که خروس جنگیش مال خودش نبود. خروس جنگی این اقتباسی بود از خروس‌های پیکاسو، فقط اسمش خروس جنگی بود. یه موومنت آورده بود در ایران و چون ایران به هر حال یه مقدار دور بود از کشورهایی که فرض کنید برای مثال مدرن کار میکردن، هر جریانی یک عده رو جلب میکرد. خب اینم یک عده مثلا هواخواه پیدا کرده بود. وقتی من بزرگترین جایزه رو در بینال گرفتم ایشون خیلی ناراحت شد. میدونید ناراحت بود دیگه، چون جریان کارهای به اصطلاح اروپایی غرق بود و کارهای آکادمیک غرق بود و یهو میدید مثلا یه جوونی اومده و مثلا به کلی یه کارهای مغایر این کار رو کار کرده، اصلا با روند کار اروپایی کار نداره. البته تأثیر گرفته بودم ولی نه تأثیر زوری و مستقیم که حتما باید یه نقاش مدرن باشن. اینها میخواستن یک نقاش مدرن باشن که برای من اصلا حالا اون موقع ممکنه عالم نمیشد، ولی حالا اصلا معنی نداره نقاش مدرن یعنی چه. تو داری حالا زندگی میکنی، ممکن تو یک موومنت به وجود بیاری که نقاشی تو یه نقاش پدیده جدیدی بشه. اون موقع بدون اینکه بخوام مثلا از خودم تعریف کنم کارهای من به کلی اصلا به هم زد سیستم نقاشی ایران رو. تمام این نقاشایی که ما میشناسیم یا براک کار میکردن یا پیکاسو یا فرض کنید سزان. کسی جرئت نمیکرد بره مثلا از داخل مردم یک بافتایی بیاره، یک کارهایی بیاره که اصلا به کلی با این کار نداشته باشه. یک عکسی دارم که تمام اساتید اونهایی که به نامن مثل بهزاد مینیاتوریست در اون موقع سرآمد تمام مینیاتوریستای اون زمان بود و شخص بسیار نازنین بود و خیلی جلسات با ایشون در گروه ها داشتن. محسن سهیلی، مانی و آشتیانی اینها تمام بودن. در صف پشت 3 جوان اون جلو نشستن که در وسط منم، این سمت الخاصه و سمت دیگه آیوازیان. الخاص رو اون موقع خب یه جوان مثل خود من کسی زیاد اهمیت نمیداد به ما، فقط کار میکردیم. الخاص هم همچنین تا اینکه رفت آمریکا و برگشت با اعصاب لرزان. میدونید گاهی میرفتم استودیوش اینا. آدم جالبی بود ولی چیز داشت، تقریبا یک نوع هیجانات بیش از حد داشت، هیجاناتی که فکر می‌کنم به هنرمند صدمه میرسونه. نقاشی خودش هم به هر حال عقیده من گرفته شده بود از شاگال و نمیدونم از الگرکو، از این یه مقدار چیز بود، یه مقدار میرفت به سنت‌های دینی. عربشاهی دوست عزیز منه
ایشون هم کارش خوبه هم خودش خیلی خوبه و خیلی هم آدم ساکتی، کم حرف، ساکت، در گروه مثل خود من زیاد حرف نمیزد، مرد نازنینیه، کارش هم خیلی خوبه. ایشون خیلی جالبه. من ایتالیا که بودم گفتم که من از آکادمی اومدم بیرون، ادامه ندادم. یک روز من گفت سیراک بریم اوستیا، یعنی کنار دریا. قرار گذاشتیم که اونجا ببینیم. رفتم دیدم به عدس پلو آورد و کنار دریا نشستیم، عدس پلو خوردیم، عکس هم دارم، با مایا عکس گرفتیم با هم. و دوستی ما بود، میرفتیم گاهی با جمع، گاهی با دوستان که بودیم. ایشون هم یکی دو بار در کافه اومد صحبت میکرد اینا، تا اینکه با خانمش اومد ایران و مارکو، من و وزیری یه دوستی کوتاه مدت داشتیم. اون موقع در یه زیرزمینی ساکن بود و خانمش ایتالیایی بود، میدیدم. و یک با آخرین بار که ایشون رو دیدم فکر میکنم باید سال 78 باشه یا 79 که تصادفی رفتم منزل مارکو، دیدم وزیری اونجاست. مارکو خیلی از من ناراحت بود، میگفت که تو با این شهرتی که پیدا کردی، با این موفقیتی که پیدا کردی، کارات در پاریس نمایش داده شده، در گراند پالی که تا اون موقع اصلا پای یک شرقی نبوده اونجا، من پاویلیون داشتم در کنار آندی وارهول و اینا، میدونید، یا در سالن موقوش که فرض کنید 70 نقاش از تمام دنیا برای به افتخار دادی دعوت کرده بودن، به من سالن داده بودن. گفت که تو نمیدونم چرا دنبال نمی کنی، نیمه گذاشتی، ارتباط برقرار نمی کنی. نه همون 78 بود، بلافاصله بعد از نمایشگاه. و من نگاهشون کردم، دیدم که اینا چه فکری میکنن، یعنی چه دنبال بکنم به شهرت برسم، به شهرت بیشتر یا به پول بیشتر. هیچی نگفتم. به مارکو گفتم خب این راه توست، راه من نیست، من نمیتونم خودم رو پروموت بکنم، کار من نیست. و دیگه داشت، میدونید، انقلابم شروع شده بود، اینا راه میکشتم برگشتم دیگه. محسن وزیر رو، مارکو رو هم کم میدیدم دیگه، میدونید، چون در جریانات دیگه بود، میدونید. دریابیگی یه جوان یه مقدار ساکت و مثل یه کمرو بود. یه روز اومد پیش من، بعد گفت که آقای ملکونیان، خب همسن بودیم، گفت من میخوام نقاشی یاد بگیرم. و بعد گفتم که خب بد نیست، نمیدونستم مثلا. بعد اون موقع خب گاهی من میرفتم استودیوی مارکو اینا، گفتم یه روز بیا اونجا. اومد منو مارکو رو دید و بعد صحبت کردیم اینا، چند وقتی آموزش دید بیشتر از من. کم کم راه افتاد دیگه، راه افتاد و نقاش شد دیگه. یعنی خیلی دیر شروع کرد، فکر کنم اصلا سنش 40 بالا بود که شروع کرد به کار. پیلارام خوب، خیلی دوست خوب من، خیلی عزیز بود. یه کارم ازش طراحی یادگاری دارم ازش که خیلی خواستم بخرم، نفروختم. یک روز یواش اومد کنار من، گفت سیراک، من دست چپم همیشه بی‌حس میشه. گفتم خب این مربوط به قلبته، برو معاینه بکن. خیلی نگران بود. بعد نمیدونم چطور شد که بعد از نه مدت زیادی شنیدم که
پشت رول بوده، برادرش میره از بقالی چیزی بگیره، میاد میبینه پشت رول تموم شد. خاطرات جزئیه، ولی خب انسان ها اونقدر زیبا هستن. و این پیلارام میدونید اولا چهره بسیار زیبایی داشت، میدونید مرد بسیار خوش قیافه بود. من حیف شد دیگه، حیف شد، واقعا حیف شد. والا مارکو بقیده من یکی از مهمترین تأثیرگذاران بود در ایران، در رشته هنر معاصر اون زمان. چون ایشون با خودشون گنجینه آوردن اینجا در این چندین سالی که بریده روزنامه ها رو میفرستاد. این علاقه‌ای که داشت، چه اجباری بود برای من که ازش 6-7 سال کوچکتر بودم این همه علاقه نشون بده. اولین گامی که به تهران گذاشت اومد آتلیه من، پیق پیدا کرد دوستی ما، و بعد دوستی ما یه دوستی دیگه پدیدار شد به اسم رضا مفرح که دکتر مفرحه. ما 3 نفر یعنی تقریبا برادر بودیم و هنوز هستیم. البته مارکو وجودش نیست ولی خودش هست. مارکو 180 درجه با من فرق داشت از هر لحاظ. ایشون آتش بودن، کاراشو تحسین میکردن، گاهی خودش این کارو میکرد. ولی فرض کنید وقتی که این چیز رو، این کارهای قهوه خانه که جمع آوری میکرد، تمام این همجوار این حرکتاش هر روز ماها بودیم. من و رضا مفرح با هم بودیم. اینا رو میرفتیم شمرون، توت فروشی، میبخشید میرفتیم شهرنو، از اونجا جمع میکردیم، میرفتیم تمام تهران اون پسترین محله ها این کارا رو جمع میکردیم. با تأسیس بینال، با کلاس های نقاشی که در گالری استتیک گذاشته بود که گاهی از من خواهش میکرد من تدریس بکنم. بعد مدل زنده بود اونجا، می اومدن نقاشی میکردن در اونجا. خب یک عده نقاشان معاصر بودن، می اومدن، اصلا با هم کار میکردیم و نمایشگاهی که ترتیب میداد و حرکت‌های هنری که تا اون موقع اصلا کسی نمیدونست، چون آدمی بود اجتماعی و پخش میکرد، خودشو پخش میکرد. مثل من نمیرفت گوشه. میدونید من هیچ وقت کاری نداشتم با کسی. دوستی من فقط دیدار بود و باز برگشت. ایشون نه. مثلا گاهی با همین رضا می اومدن و گله میکردن که ما 1 ماه 2 ماه تو رو نمیبینیم، تو اصلا سراغ نمیگیریم. مدام در کافتریا بودن، صحبت میکردن، نمیدونم بحث میکردن. من اصلا در بحث و جدال اینا کاری نداشتم. ولی سهراب قبل از فوتش البته 1-2 سال می اومد آتلیه من شمال دانشگاه، یه چیز بود دیگه، نشیمن بود اونجا، می نشست، خیلی هم کم حرف. گربه من روی میز بود، یه گربه‌ای داشتم روی میز بود، می خوابید، منم کار میکردم. باور کنید این آدم صداش در میاد. و وقتی من میرفتم منزلش، مامانش میگفت که آخه سیراک جون به سهراب بگو زن بگیره. و این دردهای شدید کمرش شروع شده بود تا مادامی که تشخیص دادن که این چیز سرطان نخاع داره. و سال 81 بود، اواخر قبل از اینکه من برم یونان، خوابیده بودیم، دیدم که تلفن زنگ زد ساعت 1:30 شب. پروانه بود، زنگ زد گفت سیراک سهراب رفت. اون شب دیگه تا صبح خوابم نبرد. 2-3 روز بعد رفتم برای دیدار. ظرف پاک کردن قلمموش و نگهداری قلمموش 2 تا شی داد. گفت تنها کسی هستی که من میخوام این مانده چیزه یادگاری برادرم رو به تو بدم.
گروه آزاد 7 نفر بودیم. عربشاهی بود، نامی بود، مارکو بود، ممیز، پیلارام، دریابیگی و من که اینجا نشستم. البته این گروه رو تشکیل دادن، منم شرکت کردم در این گروه و با جرئت میتونم بگم گروه یک روند هنری بود که تا اون موقع در ایران همچین چیزی اتفاق نیفتاده بود، چون ما هفته یک بار جلسه داشتیم برای کانسپت این گروه و هر فصل نمایشگاهی داشتیم که میخواستیم مثلا نوآوری بشه و در جوار این گروه مهمان داشتیم که مهمان میپذیرفتیم، نمایشگاه شرکت میکردن. مضافاً این که با این حرکت این گروه یک عده نقاشان دیگه بودن که پیشرو که میخواستن به هر حال با ما همگام بشن خارج از گروه. پس یک موومنتی بود، یک حرکتی بود تأثیرگذار. نمیتونم بگم گروه ما ممتازتر از اونها بودن، چون اونها فرد فرد بودن، ولی ما در جمع بودیم. پس در جمع تشکیل یک اصطلاح کانسپتی میدادیم که اونا آگاه نبودن. وقتی آگاه میشدن با ما سعی میکردن همگام بشن که خیلی خیلی تأثیر گذاشت در دوره‌ای که ما حرکت میکردیم و من خیلی خوشحالم که تونستم به هر حال یه مقدار اجتماعی بشم. دیگه در نهایت میدونید دیگه رسید به اون سالی که شروع شد به اوایل دیگه اون جنبش انقلاب وقتی شروع شد تقریبا مردم دیگه حتی گروه ما دیگه هر یکی که ما دیگه این مثلا فرض کنید بعضی اصلا رفتن پیوستن به این جریان پیوستن و حتی مثلا یه روز مارکو و عربشاهی که منزل من بودن شدیداً باور داشتن و نمیدونم حالا که این جنبش چقدر مثبته. اینی که کم کم چی شده که فاصله گرفت.